فاحشه های مغزی مردان افغانستان عقده های کوری جنسی هن. از رئیس جمهور گرفته تا ملا، مفتی، معلم، استاد دانشگاه، رئیس و صاحب منصب، همه و همه در فقر و عقده های جنسی گمند. برای ادامه بحث با ما همراه باشید. یادتان باشد که اگر تا هنوز عضو کانال ما نیستید، کانال بوداپرس را سابسکرایب کنید تا بیننده ویدیوهای بعدی ما باشید. با بهانه هیاهوی افشاگرایانه جرایم اخلاقی در عرب، پارلمان خوب است به چند مورد توجه گردد. اکثریت مردان مطلق افغانستان فاحشه های مغزی هستند. به سخن دیگر شخصیت هایی هستند که به شدت دچار عقده های جنسی شدند. مخصوصا ارک، وزارت خانه ها تنها نیست. در خانه، کوچه، جاده و خیابان، مکتب و دانشگاه، حتی کوها ردپای عقده های جنسی قابل ردگیری هستند. به صورت نمونه، 2 یا 3 سال پیش نیروهای امنیتی در ولایت بدخشان طالبانی را دستگیر کردند که با گاوها در حال عمل شنه جنسی بودند. 2. چند سال قبل ناتو از طریق ستلایت 2 تا چوپان را فیلمبرداری کرده بودند که با بوز در حال برقراری رابط جنسی بودند. 3. در سال 2012 در منطقه فابریکه ولایت بغلان معلمی را دستگیر کرده بودند که با زور با شاگرد صنف 6 مکتب لواطت می‌کرد. 4. سال گذشته گزارشی نشر شد که افسران وزارت دفاع و داخله از زنان سربازان شهید برای دریافت حقوق سربازانی که در واقع خونبهایشان هستند تقاضای سیکس کرده بودند. 5. استادان دانشگاه که سر جای خودش. 6. استفاده جنسی از دختران فوتبالر توسط رئیس کمیته المپیک شهرت جهانی پیدا کرد. 7. چند سال پیش گزارشی نشر شد که یک مرد کوچی در ولایت پروان از دختر خودش صاحب 5 طفل شدند. 8. گزارش ویدیویی نشر شد که سرطبیب قوای هوایی میدان هوایی کابل با کارمندش در حال رابطه جنسی هستند. 9. قصه سوء استفاده ملاها با شاگردان و خانمهای نازا که هیچ قابل شمارش و قابل توجه نیست و هزاران نمونه دیگر. اینها نمونه بسیار کوچیکی هستند که اقبال آن یافتند تا افشا شوند. پس این نقطه های جنسی در کجا سرچشمه میگیرد؟ چرا مردان افغانستان برای رسیدن به حوریان بهشتی که همان مقصد نهاییشان سکس است درجن آدم میکشند؟ آیا اگر همنشین دختران و پسران را از کودکی آزاد کنند و مکتب ها به صورت مختلط برگزار شود و بچه ها و دخترها در کنار هم بزرگ شود این مشکل رفع نخواهد شد؟ پس شما راه حل را در چی میدانید؟ میتوانید نظریات سازنده ایتان را در بخش کامنت با ما شریک سازید. تا ویدیوی بعد، خدا یار و نگهدارتان.